با به قتل رسیدن یه دختر بچه شروع میشه و با کشتار وحشتناک کودکان ادامه پیدا میکنه. خیلی تاریکه. یه مش بچه توی یه جهنم برای بقا مجبور به خون ریختن میشن. وحشتناکه. یکی از تاریک ترین بازی هایی که میتونید توی زندگیتون پلی بدید. داستان، گیم پلی، همه چیز توی این بازی انقدر تاریکه که اگه طولانی مدت پاش بشینید واقعا میتونه روتون تأثیر بذاره. با من توی این ویدیو همراه باشید تا با این بازی به اعماق تاریکی بریم. درود بر شما عزیزان دل. من اسم مارارم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امیدوارم که حداقل نظر جسمی حالتون خوب باشه و خب قراره با هم بریم سراغ بازی امیلی این دارکنس، یا معادل فارسیش میشه امیلی در تاریکی. مطمئن باشید منظورم اون امیلی 50 ساله‌ای که توی این ویدیو باهاش حرف زدم نیست. شاید این بچگیاشه، کسی چه میدونه. خیلی خوشحالم که اون پیشبینی که کرده بود امیلی توی اون ویدیو هنوز تعبیر نشده و من به وسیله یک تصادف وحشتناک بعد از 2 سال نمردم. امیدوارم که این پایانش نباشه. به هر حال توی این ویدیو قراره با هم بریم سراغ یکی از بازیایی که بخش تاریکی از خاطرات کودکی منو ساخته. من یادم تا جایی که اگه اشتباه نکنم 10-11 سالم بود، یه چیزی توی این مایه ها، و با این حال اصلا چیزی ازش متوجه نمی‌شدم و همین خاطر فقط باعث می‌شد که گیج شم و توی تاریکی عجیب این بازی و اون اجساد عجیب غریبی که توش وجود داشت غرق شم. در حال میدونید ذهن کودکان خیلی میتونه خلاق باشه. منم اصلا ذهنم توی این موضوعات وحشتناک تاریک عمل میکنه، اوضاعم اصلا خراب کرد. احساس میکنم یکی از دلایلی که باعث شده من تبدیل بشم به چیزی که الان هستم احتمالاً تجربه چنین چیزهای تاریکی توی دوران کودکیمه. واقعا بهتون توصیه میکنم اگه سنتون کمه سراغ همچین بازیایی نرید. نمیدونم، نرید وقتی مثلا 11-12 سالتونه کرای آف فیر یا منهانت یا نمیدونم یه همچین بازیایی رو پلی ندید. بازیایی که بغلش رو نوشته مثبت 18 سال. باور کنید این یه منظوری توش بوده، البته اگه دوست ندارید شبیه من شید. به هر حال توصیات دیگه کافیه. خیلی سریع میریم سراغ بازی ببینیم که چه خبره. خیلی خوبم. خاطرات پاچید تو صورتم. تنظیمات ولوم بره بالا، درجه سختی نرمال اوکیه. و اینجا about چی میگه؟ گیم دیزاین، alright، گرافیک، انیمیشن. کلا 3 تا ساوند ترک داره. ساوند افکت. بله. جالبه. بازی مال 2013 است، اینو یادم نبود. تایمی که GTA V اومده. خیلی خوب، بریم تو کارش ببینیم چی کاریم. نورمال. فکر نکنم از اون بازیایی باشه که با بالا بردن درجه سختیش بازی ترسناک تر شه مثل The School White Day. خب ببینیم چه خبره. اوکی. چرا یکی باید به یه بچه شلیک کنه دقیقاً؟ الان شلیک کردم بهش فکر کنم. یه سوراخ توی سرشه و با این حال زنده است. منطقی سید. اینی که الان زد چشم‌بند بود یا همون سوراخ صورتش؟ این از اون اوایلم برای من سوال بود. خیلی خوب، کاراکترمون لول بندی داره. جالبه. این چیزا رو یادم نبود. نشون میده چند تا چیز میکشیم و جالبه. خوبه، اطلاعات جالبی میده. خیلی خوب، به طور جمع‌بندی کنم ببینم تا الان چه اتفاقاتی افتاده. کاتسینی که گذشت چیا بهمون گفت. البته براتون ترجمهش میکنم و زیرنویسش رو فارسی میکنم به هر حال، ولی به طور جمع‌بندی کنیم ببینیم که داره چه اتفاقی اینجا میفته. اولش گفتش که داشته یه خوابی میدیده، تو ستاره ها داشته میپلکیده و یهو بیدار میشه و خودشو وسط یه جاده توی جنگل میبینه، یا اینکه نمیدونم این خبر دیده بوده بعد اومده بوده اینجا. حالا به هر حال اینطوری بوده، وسط این جنگل پا میشه. به هر حال فکر کنم اینش درست‌تر و منطقی تر باشه. خودش رو توی این جنگل پیدا میکنه. بعد یکی پیاده میشه تخ و
یهو همه چی سیاه میشه و ما اینجا نیو اسکیل. آها، به هر حال ما یهو اینجا بیدار میشیم و با اینکه یه سوراخ توی سرمون هست هنوز زنده. آره چی؟ بار شو. خیلی خوب. به هر حال طبق جنبندی که میتونم بکنم اینه که تنها جایی که با یه سوراخ تو سرت میتونی زنده باشی اون دنیاست دیگه. چی میگه؟ my own blood like this. قابلیت جدیدی که ازش داریم استفاده میکنیم و فکر کنم به نوعی مثل یه سلاح میمونه تا جایی که یادم قبلا هم پلی دادم. خونمونه. الان گفتش که خونم ازش خوشم نمیاد. my own blood، خون من. و فکر کنم به وسیله خونمون داریم به اجسام صدمه میزنیم. سلاح ما اینجا خونمونه. عجیبه، جالبه. ولی نمیخوام زود قضاوت کنم، ولی احساس میکنم اون دنیایی و الان ما مردیم دیگه. ولی خب حالا بذار ببینیم داستان چی پیش میبره. الان که مثلا میتونم اینا رو بفهمم موضوع چیه، مثلا خیلی داره برام شفافتر میشه نسبت به اون موقعی که داشتم تو بچگی پلی میدادم. اینجا یه چیزی داره تکون میخوره. چیه؟ جالبه اینجا برای جنگیدن باید خون ریزی کنی. از این آرت استایل خوشم میاد. همه چی سیاه سفیده و خون فقط رنگیه. الهام بخش برام. چیه؟ چی میگه؟ میگه مرگ توی خلای بی پایان وجود نداره. خلای بی پایان مرگه و میگه دوباره متولد میشی، اما بخشی از اون چیزی که دست آورده بودی و از دست میدی. با برگشتن به اون مرحله که مردی دوباره میتونی پسشون بگیری. یه چیزی توی مایه ها. حالا ترجمهشون میذارم کامل بخونید ببینید چیه. یه NPC اینجا داریم. یه خانم پیری اومده اینجا وایساده داره بهمون خوش آمد میگه. چی میگه؟ اینطوری که این داره بهمون میگه ظاهرا ما روحیم دیگه. الان رسما دارم میفهم مردیم. بعد خودش رو معرفی میکنه و جایی هم که توش گم شدیم اسمای زیادی داره. جالبه، منطقیه سید. و نمیتونه بهمون چیز زیادی بگه، نمیتونه کمکی هم بکنه. چه بد عزیزم. چرا؟ اینجا نباید بمونم. منطقیه، مثل اینکه خیلی اینجا میمونن و سعی نمیکنن فرار کنن. حرکت خوبی نیست. باید جسورانه عمل کرد. عجب، ممنون از پیشنهادت. حتما چشم خانم جان، حتما. حالا میخوای با هم بریم سفر با دوستان؟ چیزی که نداری بگی؟ نه، همون سخن آخر. بسیار خوب خانم جون. اینجا یه اسکلت کله پشه‌ای داشت راه میرفت. چه خبر اینجا؟ جوری که این عزیز دل بهمون گفت ظاهرا ما رسما مردیم. چون گفتش که یه روح دیگه. ای بابا، مردیم، جواب مرگ شدیم. بله، اطلاعات مفیدی بهمون داد و قرار نبود بهتره که دمیج خوردم. جان این چی میگفت؟ آیدس مناطق برخوردار بود؟ آیدس اون دنیا؟ نکنه این روح پشه هاست؟ یا یه دکتری بود، یه دکتر نامی بود، یه همچین ماسکی داشت. نمیدونم. خیلی عجیبه که توی اون دنیا یک سری هیولای برقی وجود داره. منطق بی‌نهایت. چه طرز دمیج دادن آخه؟ مثلا داره خونمو میخوره. بیا بخور. از این دریچه میزنن بیرون. خرابش کنیم دیگه نمیاد. هوشمندانه. این روح تسلاه. نیکولا تسلا بود. کی بود برقو اختراع کرد؟ برق میزنن بهمون. ولی یه جا خونده بودم توماس ادیسون به اسمش ثبت شده که برق اختراع کرده و اینجور داستانا، ولی در اصل نیکولا تسلا این کاری کرده. حالا من توی این تداخل موندم. هر کی درست کرده حلالش دمش گرم. ولی این منطقی نیستش که تو اون دنیا جرقه بزنن تو جونت. آخه
بگه مثلا آتیشی چیزی حالا منطقی، حالا نمیدونم واقعا. شاید اونی که این گیم رو درست کرده یه سر رفته اون دنیا، دیده تکنولوژی ها آپدیت شده، ردیف غذا که دیگه، ولی نکنه مثلا این دنیا این همه پیشرفت میکنه اون دنیا پیشرفت کرده ها. مثلا شاید قرآن، مثلا اگه مثلا بگیم توضیحات قرآن رو در نظر بگیریم، شاید مثلا جهنم قدیمی و یا کلا اون دنیای قدیمی رو داشته توصیف کرده. الان شاید توش ماشین هم باشه. دارم میمیرم. باید مواظب باشم. به احتمال قوی ممکنه که مثلا نشسته باشم با نمیدونم جان کرمر و جیکسا طرح مشاوره ریخته باشن که یه سری تله برای شکنجه دادن کسایی که اومدن تو جهنم طراحی کنن. آپدیت جدید جهنم. منطقی سید؟ منطقیه. چه خبره اینجا؟ یکی دیده درخشان. خیلی خوب، فکر نکنم دیگه اینجا چیزی باشه. خیلی تاریکی باید بگردی. میدونی تا جایی که یادمه من هیچ وقت نتونستم این بازی رو تموم کنم. توی دوران بچگی چی میگه؟ باز از هپنینگ هیر آی هوپ بود که ما رفتم. میگه نمیدونم داره چه اتفاقی اینجا میافته، ولی امیدوارم که شبیه این موجوداتی که اینجا دارن پرسه میزنن نشم. ولی میگه شایدم شدم. گلدونای آدم کش چیه؟ چرا خیلی به سمت ما از این چیزا پرت میکنه؟ مشکلی داری با ما؟ ولی آره یادم نتونسته بودم اینو تمومش کنم، ولی امیدوارم که بتونمش حداقل توی یه پارت تمومش کنم این بازی رو، چون یه چرخی هم که توی یوتیوب زدم یا کلا هر جایی هیچ کس این بازی رو به صورت کامل نذاشته بود و آخرش رو نذاشته بود ببینیم چیه. برای همین دیگه خودم مجبور شدم دست به کار شم و ببینیم که چه خبره. منو نخور. نه انا وقت خوردن خون نیست. آره خیلی خوب. next level up شدم. what's that? New skill. مردم. چی میگه؟ look like demons come. آره همونی که داشتم میگفتم. میگه مثلا که هیوله ها شیاطین از این تو میزنن بیرون، باید خرابش کنم. منطقی سه چقدر زود این به ذهنت رسید. من خیلی قبل‌تر فهمیده بودم داستانش چه قراره، ولی الان یه قابلیت برامون باز شده به اسم ترپ. اینو حقیقتا اون موقع من نفهمیدم که استفادهش چیه و فکر نکنم هم استفاده داشته باشه. من برای علامت گذاری ازش استفاده میکردم، این قابلیتی که برامون جدیداً باز شده. آره این یادمه. هر جا میمیری یه همچین حالت سنگ قبری برات میزنه بیرون و وقتی که نزدیکش میشی تمام اون پیشرفتایی که داشتی بهت برمیگرده، جون و خون و قابلیت و هر چیزی که داشتی. این تله چیکار میکنه؟ هیچی. فکر نکنم خاصیت خاصی داشته باشه. آروم باش. چی ریختی تو این بشقاب بی‌مصب؟ اینا رو یادم از پشت دیوارم میتونستن دمیج بزنن، نباید بچسبن به دیوار. فکر کنم اون توضیحاتی که اول یه دونه حالت نوشته مانم پیدا کرده مونه میداد در مورد همین سنگ قبره بودش. میگفت شما هیچ وقت نمیرید اینجا، به جایی که مردید برگردید، چیزایی که دست دادید و به دست میارید. فکر کنم در مورد اون داشت توضیح میداد. جالبه. خیلی واقعا دوست دارم بدونم واقعا داستان این بازی چیه، چون اون موقع که بازی میکردم وقتی که بچه بودم نمیتونستم داستانشو بخونم، اینطوری بلد نبودم، مثلا زبان بلد نبودم. ولی الان که مثلا میتونم یکم سر در بیارم، خیلی واقعا دوست دارم ببینم داستانش چیه. برام خیلی جالبه. واقعا گیج کننده بود برای من توی اون دوران، با اینکه بازی تاریکیه و بخش‌های تاریکی توی خاطرات من ایجاد کرده، باش حال میکردم به نوعی. نمیدونم دوران کودکی توی اون دوران بی‌مشغلگی و زیبا و روشن و رنگارنگ خوش بگذشت. قشنگ یادمه وقتی مثلا تبلت گرفته بودم اینو ریخته بود کنار طرف. اینطوری مثلا اون موقع اینطوری نبود مثلا وقتی خیلی سنت کمه بری نت واسط بزنن و خودت بری مثلا هر چی عشقت میکشه دانلود کنی. اینطوری بود مثلا یه تبلت چیزی میگرفتی بعد میدادی طرف واسط بازی میریخت. برای من نمیدونم 115 تا اینا ریخته بود بازی. بعد من تک تک میرفتم تست میکردم، مثلا نصب میکردم، بازی میکردم. بعد
خیلی جالب بود. مثلا اکثرشون یه بازی‌های گوگلی و نمیدونم مثلا ماشین بازی و یه همچین حالت‌هایی، مثلا انگری برد بود یا رو میدوید بین قطارا و یا نمیدونم اونه که توی جنگل میدوید و اینا بود. و مثلا من همیشه دوست داشتم یه دونه اول خیلی دوست داشتم یه بازی مردانکبوتی این باشه. مردانکبوتی خیلی دوست داشتم بازی کنم روی تبلت و موبایل و اینجور داستانا. روی کنسول اینا بازی کرده بودم ولی تا تو موبایل ندیده بودم، به جز مثلا اون دکمه‌ای که خیلی دیگه قدیمی بود. یه نسخه مردانکبوتی 3 بود. یه دونه این بود. یه دونه خیلی دوست داشتم توی گوشی بازی ترسناکی پلی بدم و دنبال یه همچین حالتی بودم. بعد یه چند تا بازی بود یه حالت مثلا ترسناکی داشت، ولی خب اکثرش رو روی حالت نمیدونم جامپ اسکر و نمیدونم خون ریزی و اینجور داستانا یا زامبی بود مثلا تمرکز کرده بودن. یه لحظه بسیار عالی، لولمون 2 شده، از 4 تا قابلیت 2 تاشو باز کردیم، 23 نفر رو کشتیم. یه قاتل بالفطره ایم. یکی اینجا هست، باشه حرف بزنی من بقیه‌شو بهتون میگم چی میگه. خیلی خوب، چقدر تاثیرگذار. تحت تاثیر قرار گرفته یه آدم عاقل اینجا دیده. اسمش هم که بهمون نمیگه، بعد نمیتونه چیزی در مورد این مکان بگه. خلأ بی پایان، یه عالم روح اینجاست و ما سعی میکنیم به نوعی تعادل رو حفظ کنیم. میگه جالبه و میگه که فقط بخش خیلی کمی از اون موجودات بیچاره تونستن واقعیت رو بپذیرن و ذهن شکننده‌شون یکی از این دلایلشه. یه جورایی عجب. پس اونایی که میفتن دنبالمونم یه چیز شبیه ما هن. یعنی یه چیز شبیه ما بودن. میگه که بقیه هم انسانیتشون رو از دست دادن به راحتی و تبدیل به چیزی شدن که از تاریکی بیرون میان و به کسایی که هنوز امید دارن حمله میکنن. داره داستان این موجوداتی که اینجا میپلکن رو میگه. یارو یه کارایی هست، خیلی میدونه. میگه ادامه بده، من اصلا نباید اینجا باشم، بعدا هم دیگر دوباره میبینیم. چیزی که نهاره برای گفتن؟ نه. اوکی، منم دوست دارم دوباره ببینمت. به نظر آدم مفیدی میای. خیلی خوب. این رو عقل کله که اینقدر اطلاعات داره، به نظرم بهتره به حرفش واقعا گوش بدیم و سریع حرکت کنیم، ببینیم که در ادامه قراره با چی سر کله بزنیم. هی آروم باش. خیلی خوب. چی پچ میکنی دختر خوب شدو؟ چی میگه؟ این برنامه هیولا داره میاد. یه لحظه وایسید، من دارم میخونم چی میگم. 5 دقیقه وایس ادیسون. ای بابا رفت، نفهمیدم چی گفت. توف تو ذاتتون. تله بود. ای بابا داشت میگفت تلس، فکر کنم یه چیزایی احساس کرده بود. تو چرا بهم نگفتی دیوس؟ اوکی. باید آرامش خودم رو حفظ کنم. کلمات رکی که اصلا چیز خوبی نیستن. هی بذار چیزایی که به دست آورده بودم رو به دست بیارم. آره تله بودش، یادمه. فقط اینا من چجوری غیر فعال میکردم؟ پشه بیرم. اوکی. فکر کنم از این قابلیت تله باید اینجا استفاده کنم. جایی که تله هست و علامت بزنم که اشتباهی دوباره نرم توشون سوراخ شم. بمیر. 5 دقیقه صبر کنید، دارم میخونم دختره چی میگه. نترک. ای بابا خوبی دمش نخوردم. خیلی خوب. این بادی بیلدره چی میگفت؟ خیلی خوب. حالا باید دنبال یه راهی باشم که اون قسمتی که تله هست و غیر فعال کنم. راستی داشتم میگفتم این دریچه ها بایسته بینم. همون حرف قدیمی داره میگه. خلاصه داشتم میگفتم تبلت گرفته بودم، این برام بازی ریخته بود. بعد نگاه میکردم حالا مثلا بیشترشون تم زامبی و نمیدونم رو حول محور جامپ اسکر بود بازیاش، ولی اینو که بازی میکردم انگار مثلا یه جای خاصی اومده، با بقیه‌اشون خیلی فرق داشت. یه جوری میگفت من ترسناک هستم ولی یه جوری هم ترسناکی نبود. یه حس خاصی بهم میداد. نگاهش کن فرو رفته توش. مثلا اون موقع اینا رو میدیدم میگفتم باحال. ولی باحال بود. یه حس عجیبی داشت، یه حس تاریکی. وایسا فکر کنم این برای تله است. یادم اومد. خیلی هم صدای آزاردهنده. نگاه تیغاش گیر کرد. آره خیلی حس عجیبی بهم میداد، مخصوصا وقتی که طولانی مدت پلیش میدادم. انگار یه جور بی پایان به نظر میرسید. اون موقعم حالا نمیدونستم سر در نمیبردم چجوری باید جون سالم به در ببرم. یه جایی همیشه گیر میکردم. الان نمیدونم، فکر نکنم هنوز به اونجا رسیده باشم،
ولی عجیب بود. میدونی جزو تاریک ترین رو نمیدونم اصلا ترسناک ترین بازیه که اون دوران پلی داده بودم نبود، ولی یکی از اونایی بودش که همیشه تو ذهنم باقی میموند. یه حس خیلی عجیبی بهم میداد. همین الانم اون حس تقریبا بهم میده، ولی خب نه به شدت گذشته، چون دیگه الان بادی بیلدر یه فیگور میگیری برامون. باشید. ببین این اشاره داره که وقتی میرید بدنسازی زیاد از اینجور مواد استفاده نکنید، خودتون رو باد نکنید، مگر نه یه دختر کوچولو با یه قطره از خون شما رو میتره کنه. یه قابلیت جدید باز کردیم، بمب. Destroyed most of the enemies and smashed them. با این بمب میتونیم خیلی از دشمنا رو از بین ببریم و دیوارهایی که شله و خرابه رو. خیلی خوب. وایسا ببینم. این باز میشه. درست عوض شد کنارهای دره. خیلی برام جالب بود. کاتسین. ایوه. وایسا ببینم. نایت کال. آروم باشید. بسه. کپی رایت در کمینه. یه لحظه صبر کنید عزیزای دل من. چه ایرادی داره یکم صبر می‌کنیم، یکم اطلاعات مفید به دست میاریم، باز لذت می‌بریم از آهنگ، اصلا اشکالی نداره. ولی خودمونیم ما. این اثر نایت کال از کوین اسکی واقعا اثر و آهنگ حقیه. این بشر اصلا خیلی زیبا می نوازه. تلفظ درست اسمش کاوینسکی اگه اشتباه نکنم. من کوین اسکی صداش کنم راحت ترم. ولی به هر حال اگه دوست دارید آهنگای مشابه این آهنگو گوش بدید و دوست داشتید، میتونید کانال یوتیوب کوین اسکی رو یه نگاهی بندازید. اونجا موزیک ویدیوهاش، بقیه آثارش هست و خب میتونید لذت حلال ببرید. اما با این حال که این بخش رو یه خانم خونده، یه چیزی درون توست، توضیحش سخته. خب دیگه بسته دیگه. امیدوارم که علاقتون رو نسبت به این آهنگ دست نداده باشید. یه بار دیگه کاتسین رو براتون میذارم که ببینید محض احتیاطون بخش آخرش رو که این میم اومد وسطش، تا چیزی از دست ندید. وایسا ببینم. نایت کال. این زوزه گرگی که الان کشید خیلی شبیه اول یکی از آهنگای کوین اسکی بود. اگه الان دیگه اون پلی میشد دیگه. بمب. وایسا ببینم. درست شد دیگه. اوکی. دکمه جابجا شده بود، اونی که باید خون پرت میکرد بمب میزد زیر پای خودم. چی میگه؟ تندیس‌های متحرک برای یه مکانی مثل جهنم، یه عالمه چیزای آشنا. خیلی خوب، جالبه. راستی کاتسینی که الان گذشت یه همچین چیزایی بهمون گفتش که این دختره اخیراً شبا دیر وقت پا میشده از خواب، میپرید از خواب و یه جورایی احساس میکرده که رویاهاش داشته با واقعیت میکس میشده. چقدر شبیه منه. و در ادامه با آدمای عجیب و اتفاقات عجیب روبرو میشده و در ادامه میگه که یه همچین مایه گفتی، یادم نیست دقیق، ایده‌ای نداره که چرا یکی باید اونو مرده بخواد و چرا واقعا نمیدونه واقعا موضوع چیه. مثل اینکه یکی میخواست اون بمیره، یه سی توی مایه. اینجا رو یادم یه چیزی بود حقیقتا بین این دروازه وقتی اینطوری عجیب بسته است. فکر کنم بعد از بوم استفاده میکردم. درسته. بعد بله. خب میزنم.
فاصله گرفتم دیگه، نباید میمرد. راستی توی کاتسین گفته بود که نمیدونم چرا یکی بعد مرده منو بخواد. یه جایی هم قبل این یا بعد این نمیدونم دقیق یادم نیست، گفتش که فهمیده که مرگش تصادفی نبوده و یه هدفی پشتش بوده و عجیبه واقعا چرا یکی باید مثلا بیاد یه بچه رو بکشه؟ دقیقا چه دلیلی میتونه داشته باشه؟ این خیلی دوستم ببینم داستان از چه قرار واقعا داره جالب میشه، یه معما که امیدوارم ته بازی بهش برسیم. راستی بحث از کوین اسکی شد با آهنگ نایت کالش. کوین اسکی هم یه دونه بازی داشت، یادم توی دوره بچگی گرفته بودم پلیش داده بودم، خیلی قدیمی بود. همه مثلا با موزیکا و اینا باهاش آشنا میشن، من با بازیش آشنا شدم باهاش. خیلی چیز حقیه، یه گوشی خیلی قدیمی نیاز داره دوباره بتونم پلیش بدم، رو گوشی جدید بالا نمیاره. او یکی اینجا فرو رفته توش. در حال حتما اگه گیر آوردم بتونم راهی پیدا کنم پلیش بدم. آخه اینطوری مثل دد اسپیس ورژن فیکس شده نداره برای اندرویدهای جدید. خیلی دوست دارم مثلا اگه یه راهی پیدا کنم بتونم براتون گیم پلیشو بگیرم بذارم، خیلی چیز حقیه، با اینکه خیلی بازی قدیمی و فوق العاده کم حجم هم هستا، ولی واقعا چیزای زیادی برای گفتن داره. لولمون هم چیز کلی زمین پشتیم، جالبه. این لول بندی احساس میکنم باعث بشه این مثلا خونهایی که پرت میکنیم قوی تر تاثیر کنه، حالا دقیق مطمئن نیستم. صدای پوکیدن این گلدونایی که به سمت ما یه چیزی پرت میکنن، نمیدونم گلدون چیه، هرچی هست من گلدون صداش میکنم، خیلی حال میده. برخلاف اون چیزایی که میچرخونیم طلا رو خنثی کنیم خیلی صداش آزاردهنده است، این صداش که میپاشه اصلا خیلی باحاله، اصلا راضی کننده است. گوش کنید. این موزیک پس زمینم خیلی آروم داره با رو روان آدم بازی میکنه. بازی به صورت خیلی عجیبی، گیم پلی خیلی آروم و تاریکی داره، یکم میتونه خسته کننده باشه ولی جالبه. آره که گیم پلی خیلی آروم و چیزی هم برای زیاد توضیح دادن نداره، بیاد یکم در مورد چیزهای مختلف حرف بزنیم. مثلا بازی‌های قدیمی توجه کردید؟ نمیدونم بازی‌های قدیمی پلی دادید یا نه، خیلی بین‌تر بودن، چیزهای جالبی داشتن. مثلا همین بازی‌های موبایلی قدیمی اندروید و آی او اس اینا، میدونی حجمشون کم بود، داستانی بود، با این حال گرافیک جالبی داشتن، خیلی بهشون پرداخته شده بود، روشون کار کرده بودن. بازی جدید میدونی یکم محتوا کم داره. وایسا ببینم، اینجا تل است. ببین هر جایی که این بغل یه همچین حالتی داره تل است. ببین اینم چیزش خیلی صدای آزاردهنده‌ای داره، این اصلا اذیت میکنه آدمو. ولی واقعا بازی قدیمی چه اصلا برای موبایل بگیم چه کنسولی یه دنیای خاصی داشتن. نگاه این خونسا شده بغلش زده کنار. چی میگه این؟ داره میگه یه جورایی شیطونایی که نمیدونم موجودات و شیطانای سرگردانی که توی این فضای خالی و بی‌پایان هستن یه جور موجوداتی هستن که مثل ما بودن در اصل و بعد از صدها و هزاران سال تبدیل شدن به چیزی که الان هستن و انسانیت خودشون از دست دادن و هر کسی میتونه شبیه اوناشه و یکی از اوناش به نوعی. جالبه. پس همه اینایی که ما داریم میکشیم خودشون یه زمانی آدم بودن، مردن، روحشون اومده اینجا، روحشون اینجا مونده و کم کم حالت انسانیشون رو از دست دادن و تبدیل نمیدونم مثلا به این اسکلت هایی که شبیه پشه میمونن شدن. اونایی که شبیه بدنسازان چی جوری داستانشون، یا این گلدون ها نکنه یه تایمی آدم بودن، نمیدونم. جالبه واقعا. بازی کلن پر از سواله، مثلا زیاده، خیلی سوال داره. چرا یکی اصلا باید بیاد تو سر یه بچه شلیک کنه؟ نمیدونم. بعد ما الان مردیم اینجاییم، پس چجوریه روح مگه مثلا اون آسیبایی که بهش خورده با خودش میبره اون و نمیدونم. جالبه. این هم یه جور دیدگاهیه، کسی چه میدونه. خیلی ترسناک میشه که همونطوری که جسم از بین رفته و مرده
روحت هم با همون حالت مثلا سرگردان شه. مثلا یکی سرش قطع شده یه روح باشه که بدون سر راه میره مثل سوار بی سر. جالبه، خیلی الهام بخش میتونه باشه برای درست کردن چیزای ترسناک. نایس. آرت استایل این بازی باحاله، ولی اگه مثلا سبودیش میکردن یکم خیلی میتونستن ترساکترش کنن، ولی اینم جالبه، بد نی، حس خاص خودشو داره. زیاد سعی نمیکنه بگه که آقا من بازی ترسناکیم، خیلی ملو داره پیش میره و اینشو دوست دارم. جالبه، خیلی دوست دارم واقعا بدونم که آخرش چی میشه و بدونم که تأثیر گذار باشه، چون زیاد پروسه گیم پلیش چیزی نداره که همچین آدم بتونه ازش لذت ببره. شاید خسته بازی هم همینه، میخواد یه جورایی آدمو خسته کنه. نمیدونم. فعلا تنها چیزی که مشتاقم میکنه به این که این بازی رو ادامه بدم اینه که ببینم چیا اضافه میشه دیگه توی مپ، چون یه تغییرات ریزی توی مپ هست و خب یه شخصیت هایی هست باشون حرف میزنیم. کاتسینا برام جالبه، این جسدهایی که چیزی رفته توشون. و دوست دارم ببینم داستان چیه، فقط دوست دارم داستان سر در بیارم. این چیزیه که منو میکشونه که این بازی رو ادامه بدم و از این نظر کارشون درسته. یه داستان گیج کننده که هر کسی دوست داره بدونه قرار آخرش چی بشه. آره واقعا خیلی ریج ترکیدنش زیاده. اینا که آویزونن آدمای بالغن یا بچه‌ن؟ اینا چجور حالتی مثلا چیز شدن؟ چجور روحی هن که تو این حالت موندن؟ شاید هم روح نیستن، نمیدونم. شاید اینا جهنمی ها محسوب میشن، شاید اصلا بهشت و جهنمی وجود نداره، یه همچین حالت میکسیه. شاید اینجا برزخه به نوعی، نمیدونم. شاید هم داریم خواب میبینیم، کسی چه میدونه. ولی حالا که بعد مدت ها گرفتم دارم اینو پلی میدم، همچین ناجورم نی، میدونیم، مثل اون بازی هایی که توی دوران بچگی آدم پلی میداده و الان خیلی وقت مثلا پلیشون نداده و با خودش فکر میکنه که آره اون موقع گرافیکش خدا بود، اون بازیه خود واقعی بود، واقعیت بود اصلا گرافیکش واقعی تر بود. نمیگه همچین حسی داشتمش، چیز جالبی بوده برام حسش کنم. ولی الان که اومدم دوباره تو کارش جالب پیش میره، خیلی راحت‌تر و جالب‌تر داره پیش میره نسبت به اون موقع، چون دارم داستانش هم سر در میارم. ولی وایس ببینم اگه دورشم دکمه‌ای که بمبو باهاش میذارم بمب میتره که نیاز نیست بهش شلیک کنم و دهن خودم سرویس کنم. ایول. آره ولی حالا که دارم مثلا یکم از داستانش هم سر در میارم، همچین چیز خیلی خاصی نیست ولی جالبه، دوستم ببینم چی میشه. اون موقعی که من خیلی وقت بود پلیش نداده بودم با خودم گفتم این چیز عجیبی بوده. نه پس اینا خودشون هم از قصد وقتی دارن بهمون نزدیک میشن دمیجی که میخوام بهمون بدن اینه که خودشون رو میتره کنن. جالبه، میخواستم ببینم این نزدیک میشه ببینم چیکار میخواد بکنه دقیقا. حالا که بحث از بازی قدیمی شد، واقعا دلم برای بازی پلی‌استیشن 1 و 2 اینا خیلی تنگ شد. نمیدونم، یه بازی بود ومپایر هانتر دی اگه اشتباه نکنم که از روی انیمه هم ساخته بودنش. یه انیمه داره، اون موقع نمیدونستم انیمه داره، بازیشو اول پیدا کرده بودم. یه عکس کاور خیلی خاصی داشت که الان که هر چقدر میگردم مثلا با اون عکس کاور نیست. الان متوجه شدم اون عکس کاورش در اصل یه عکس ادیت شده از یه بازی دیگه به اسم ومپایر رینه، یا نمیدونم رین ومپایر رین، یه همچین مایه‌ای که مال ایکس باکس اصلا بازیه. خیلی جلوتر احساس میکنم بازی که مال PS1 بود. ولی مثلا خیلی جالب بود. موقع بچه بودی مثلا میگفتی عکس بازی رو نگاه میکردی با خودت میگفتی واو چیز خوفی باشه. خوبم بلد بودم مثلا جذاب سازی کنن بازی رو با وسیله اون کاوری که روش هست.
تنها راه تبلیغاتیشون هم تقریبا همین بود. اون موقع مثلا کسی نمیرفت مثلا تریلر نگاه کنه و نمیدونم وایسا ببینم تیزر بازی چیه، میرفت مغازه هر کدوم کاور قشنگتری داشت همون رو برمی داشت. واقعا اون موقع توی کاور گل میکاشتن، چیزای حقی درست میکردن واقعا. اصلا کاور رو نگاه میکردی بیشتر خوفت میگرفت تا اینکه مثلا میرفتی بازی رو پلی میدادی. اینو درباره بازی ترسناک دارم میگم. مثلا گاهی اوقات اینطوری بودش که کاور بازی از کل فرایند بازی ترسناکتر بود. یه چیز داره پچ میکنه. چی میگه احساس میکنه که با این حال که همه چیز خیلی واقعی به نظر میرسه، اما احساس میکنه توی یه کابوسه، توی یکی از اون بازی‌های قدیمی که توش قهرمان توی یه پیچ و خمی پرسه میزد و همه قصد کشتنشو داشتن. یه همچین احساسی داره. این احساس داره بهش دست میده که همه اینا میتونه خواب باشه. راست میگه عجیبه، یا پاشی یکی بزنه تو سرت، بعد یا یه جا پاشی به عنوان روی فرایند خیلی سریع و سخته برای حذف کردن واقعا. مخصوصا با این سن کم. نمیدونم حالا دقیقا سن کاراکتر کم به نظر میرسه، شاید مثلا 11 سالش باشه. من زیاد توی تشخیص سن آدما خوب نیستم حقیقتا. آره خلاصه داشتم در مورد جلد بازی ها حرف می‌زدم. مثلا یادم رفته بودم یه نسخه بازی دوم گرفته بودم و جلدش رو نگاه میکردی اصلا یه چیزایی ترسناک گرافیکی مثلا خیلی خوفی نشون میداد. بعد رفتم توی بازی پیکسلی بود. بعد اینا مختص ایران معمولا. آره مثلا کلا تو اون دوران جلدا رو خفن درست میکنن. وایسا ببینم یکی اینجا هست، بذار ببینم چی میگه، یکی هم خلوت سازی کنم که مزاحم گفتگومون نشن. ولی خلاصه کلا همه جا بازی‌ها جلدشون خفن بود، ولی فقط ایران بودش که روی جلد بازی PS1 عکس بازی‌های PS2 رو میذاشتن و همینطوری میرفت جلو. خب چی میگی؟ کی رو میبینم؟ خوش اومدی خانم جوون، یا شاید کلمه جوون یکم برای زیادی سخاوتمندانه باشه، یه چیزی توی مایه ها. نمیدونم داره تیکه به کوچیک بودنش میندازه و میگه که اگه تا اینجا پیش رفتی احتمالاً یکی بهت گفته یا توصیه کرده که به حرکت ادامه بدی و بدون اینکه به عقب نگاه کنی به جلو بری. توصیه هوشمندانه. میگه احتمالاً قبلا با دروغایی که قبل از من بوده ملاقات کردی، برای مثال اولسین و پرایموس. اولسین که اگه اشتباه نکنم پیرزنه بود، پرایموس هم اون یارو نباشه که اسمشو نگفته ها، نمیدونم، فراموش کن چیا گفتن. و میگه که ولش کن، چیزی در انتظارت نیست. اینجا در حقیقت یه سردخونه از همه ما مردیم، از قرنها قبل و قرنها بعد. و میگه هنوز اینجایی؟ پس به حرف من گوش دادی. صدای عقل. صدای عقل بهت نشون بدم بچه جون. من از اینجا فرار میکنم، تو هم با خودم نمیبرم. بای بای. دوباره همون چطور بهت قبل. وایسا ببینم اینجا باید تله می بود. خونساش کردم یادم رفت. آره درسته. صدای در شنیدی؟ این صدای عقله. من اینجا میرم. بای بای. شاید من خدا درست میگفت. نمیدونم، اگه بیکار بودم میذاشتم که شخصیت هم یه 5 دقیقه‌ای وایسه ببینیم چی میشه. شاید مثل خیلی از بازی‌هایی که با وایس دادن توی یک جا میتونی یک پایان جدید در بازی رو تجربه کنی باشه. اینجا باید دیوار خراب کنم. خیلی خوب. چه خبرتونه؟ یکم با این جمعیت هیولایی که ریخ سرن داشتم به حرف اون بیچاره ایمان می آوردم. نمیدونم، قابلیت ترکوندن بمب از راه دور واقعا مفید به نظر میرسه دیگه. نیازی نیستش که دمیج ببینم از بمبایی که مال خودمن. نقشه راه. میگه خلأ بی پایان هیچ شکل مادی نداره. همه عناصر از طریق افکار و اندیشه های روح‌های تبعیدی به حقیقت میپیونده. برای هر روح این مکان ممکنه که متفاوت به نظر برسه.
گرفتی چی شد؟ این دختر را میرفت میگفتش که همه اینا به طرز عجیبی برام آشنان و انگار به واقعیت پیوستن. اینجا جاییه که افکار رو نمیدونم چیزایی که تو ذهن اون روح ها بوده به حقیقت میپیونده و واو، اگه اینطوری من اصلا دوست ندارم توی همچین جایی باشم. واو اصلا خیلی ترسناک میشه که چیزایی که تو ذهنم من رو ملاقات کنم. ولی این ایده داستانم هم بوده. جالبه واقعا. راستی داشتم در مورد چی حرف می‌زدم؟ جلد بازی‌ها که اون آقای لطفاً ایست کنید و حرکت نکنید مزاحم حرفم شد اومد وسط. حقیقتا ما ایرانی‌ها واقعا توی این موضوعی که سر خودمون شیره بمالیم خیلی هنرمندیم. نمیدونم اون دوران بازی میگرفتید میدونید داستان چیه یا نه. اینطوری بود مثلا یه بازی مال PS1 مثلا میرفتی مردن کبوتی PS1 رو میگرفتی، ولی روی جلدش عکس مثلا یه مردن کبوتی خیلی خفن بود. بعد اینطوری بودش که پشت جلد یه 4 تا عکس از فضای داخل بازی میذاشتن و اون 4 تا عکس معمولا اینطوری بودش که این دیسک بازی مال پلی‌استیشن 1، یعنی ما قراره مردن کبوتی پلی‌استیشن 1 رو بازی کنیم، ولی اون 4 تا عکس پشت کاور عکس مثلا مردن کبوتی چی بگم مثلا 2 بود مال PS2 و اونو نگاه می‌کردی و تو عجب چیز خفنی. بعد میرفتی تو بازی می‌بینی یعنی چی؟ و همینطور پیش میرفتم مثلا میرفتی PS2 رو بخری مردن کبوتی که روی پلی‌استیشن 3 بود و عکسش رو گذاشته بودن. تا یه دورانی البته اینطوری بود ولی دیگه برداشته شد خوشبختانه. واقعا اصلا ایرانی‌ها توی شیر مالیدن سر همدیگه خیلی خلاقیت دارن. اینقدر زرنگی و ما توی جای دیگه اگه میتونستیم خرج کنیم واقعا وضعمون این نبود. البته نمیگه همه اینطورین ها، ولی یه چیزی هست خیلی جا میتونید ببینید. یه میوه ساده میخوای بخری این موضوع رو میتونی حس کنی. یه خرید ساده توی بازیایی که میسازن، بازیایی که میفروشن، کلا خیلی جا میتونی اینو حس کنی. نمیخوام مثلا بگم ایرانی‌ها بدن ها، میگم زرنگن، ولی یه جورایی میشه گفتش هوش سیاه دارن استفاده میکنن. اگه سعی کنیم مثلا این هوشی که داریم توی راه درست استفاده کنیم، این خلاقیت و این کارهای خفنی که میتونیم انجام بدیم، واقعا میتونیم اصلا کشور که هیچی دنیا رو جای بهتری کنیم. باور کن. به نظر نمیرسه این بازی بخواد حالا تموم شه، ولی بذار فرصت استفاده کنم و یکم براتون از خاطرات بگم. نظرتون چیه؟ یکم خاطر بازی کنیم، فکر کنم خوش بگذره. شاید یه چیزی هم یاد گرفتیم این وسط، نمیدونم. میدونید یادمه توی دوران کودکی چیزای وحشتناک زیادی دیدم که این بازی در برابرشون تقریبا پیشه. مثلا یه بار یادمه 7 یا 8 سالم بود که اشتباه نکنم خیلی تصادفی یکی از قسمت‌های پیش اشتباه رو دیدم که یه فیلم در مورد آدم خواراست، نمیدونم دیدید یا نه. یه کلیپ عجیب بود با یه آهنگ عجیب که نصف شدن یه زن وسط رو نشون میداد توی یکی از سکانساش و امین حبیبی. اینطوری بودش که اتفاقا همین چند وقت پیش تونستم کلیپ رو توی اینستا نه توی اینترنت کلا فکر کنم تو آپارات بود پیداش کنم. اگه بتونم میذارمش توی ویدیو که شما ببینید. ولی خب چون موزیک داره فکر نکنم کاملش رو بتونم بذارم، ولی یه تیکه هایشو شاید براتون بذارم. کاملش رو میذارم توی تلگرام که کانال تلگرام بتونید نگاش کنید. واقعا سم خالص کلاسیک ایرانی. ببین اینطوریه که اولش اینطوری بود، یه ماشین داره رد میشه. خب اون موقع عادی بود مثلا تو گوشی آدمای فامیل نگاه میکردی، مثلا بهت میدادن که بیا مثلا این فیلمو بالا نگاه کن، کلیپ های جالبی دارم یه نگاهی بنداز. مثلا نگاه میکردی موزیک ویدیو بود توش، موزیک ویدیو خواننده های قدیمی مثلا که عادی بود. مثلا اینطوری بودش که یه ماشین مثلا حرکت میکرد، یه خانومی توش بود و بعد آهنگ شروع میشد و عاشقانه بود و در مورد خیانت بود و نمیدونم هر جور یه همچین چرت و پرتایی.
ولی اینم دقیقا اینطوری بود. من خب اولش گفتم اوکی، اولش هم یه همچین مایه‌ای بود آمین هابت. بعد گفتم اوکی یه موزیک ویدیو عادیه، یه ماشین قرمز داره میاد، یه خانومی توشه و اوکی دیگه، چیز ترسناکی نمیتونه داشته باشه. این ذهنیت رو به من داده بود. بعد رفت جلو قاچ. What the fuck is happening here ها؟ من اینطوری بودم چه اتفاقی داره اینجا میفته؟ یعنی این خیلی آدمو شوکه میکرد. ببین من اگه میشستم خودم تو همون 7-8 سالگی پیچ اشتباه رو نگاه میکردم، اینقدر شوکه نمیشدم که این کلیپ منو شوکه کرد. اما یه لحظه فکر کنم اینجا کاتسین داریم. جالبه داره برف میاد تو اون دنیا. اشاره به سرد بودن ارواح، وجودشون حقیقت. این چی بود الان؟ باس فایت داریم یعنی؟ دیگه چیزی نرم من ترجمه کنم. حقیقت هم میگه یا نشونه سکوته یا صدای روحه دیگه، نمیدونم. یه اساس ببینم اینجا چیه، چه خبره. بعد ادامه چیزایی که داشتم میگفتم توضیح میدم. یعنی چی بهمون حمله نمیکنه؟ مثل اون NPC هاست. میگه که مواظب باش، نزدیکن، اونا میتونن آوریشن. من تونستم یکی از اونا رو بکشم و توی لباسشون برم و به همین دلیلی که نمیتونن منو بشناسن. پس تو به این خاطر خطرناک به نظر میرسی و نیستی. عجب. و توصیه میکنه که اینجا بمونی وگرنه زیاد زنده نمیمونیم. داداش من همین داشتم مردم، چیزی برای دست دادن ندارم. چی داری میگی؟ من اینجا گیری کردم نمیتونم برگردم ولی میترسم جلو برم. آها عجب. اشکال نداره، دست هم دیگه میریم با هم میریم، نیازی نیست. میدونم لاپات خالیه ولی به هر حال ما نیته. او شت فکر کنم بد گفتم، ببخشید. میگه میبینم که هنوز مصممی که ادامه بدی. خب نمیتونم جلوتو بگیرم حتی از مرگ حتمی. اوکی. چیزی قرار دوباره ببینم؟ به توان 2؟ مردن به توان 2 پیچیده شد. یعنی چی؟ صبر کن، من یه چیزی دارم که از اجساد پیدا کردم، متاسفانه نمیتونم ازش استفاده کنم اما ممکنه به درد تو بخوره. رایت بده ببینم چیه. قابلیت جدیده و آخرین قابلیت. نامریمون میکنه، بهمون کمک میکنه که از دید دشمنها فرار کنیم. جالبه. ببین من 57 تا هیولا اینجا کشتم. من هر چی میخوای بترسونی ها؟ بیا با هم بریم بابا، نگران نباش، من اینجا. I'm the fucking massive mommy. دم صبح دیگه دارم عقل من دست میدم. چی میگه دیگه؟ به نظر میرسه که میتونی چیزی ازش استفاده کنی. در این حال خیلی عجیبه و جالبه برام. شاید هنوز شانسی داری. آره بابا من خود شانسم بچه جو. خداحافظ و موفق باشید و همینطور ساکت باشید. آره همین حرفو دوباره داره میزنه. نمیشه بچه خوبی بود، باش حال کردم. ای کاش میتونستیم با هم بریم و آره قابلیتم میتونه من نامری کنه. نایس. کجای بحث بودم؟ آره خلاصه داشتم میگفتم که ببین خیلی عجیبه. رسما اول یه آهنگ عاشقانه مثلا عادی پخش میشه، بعد اصلا بی ربط آهنگ به کلیپ به اون ویدیویی که بذار اصلا براتون مثال بزنم. بابا میبینیدش دیگه، براتون میذارم میبینید. نمیخوام وقت زیاد بگیرم. اصلا آدم رفته مثلا توقع داره الان یه موزیک ویدیو عادی ببینه، در ادامه یک رقصی، شاید مثلا یکم صحنه‌های غمگین، ولی قاچ این اصلا خیلی اصلا یکی از اون فیلمایی بودش که خیلی تو ذهن من مونده بود و واقعا تو چه دوران سمی بچگی کردم، چه دورانی بود. چی میگه برف این تنها چیزیه که از اینجا دست داده بودم، یه همچین مایه هایی اما احساس سرما نمیکنه. من چی خب داداش عزیزم، روحی میخواد چیکار؟ خود مایه سرمایی. مثلا ترکیب واقعا سمی بود. اون موقع این چیزا خیلی مد بود. مثلا میدیدی از جمونگ یه دونه کلیپ درست کردن با یه آهنگ عاشقانه و مردم راه میرفتن اینو با بلوتوث و نمیدونم قبل بلوتوث یه چیزی بودش مادون قرمز بود اگه اشتباه نکنم، توی گوشی‌های سونی الکسون بود. با اون برای هم دیگه اینا رو میفرستادن. اصلا یه دوران عجیبی بود. بعد من اینو دیده بودم اصلا واو، تو اون سن دیدن یه همچین چیزی اصلا خیلی برام شوکه کننده بود. ای وایس ببینم این همون روحاست، چیزایی که میگفت ازش دوری کنید. این چرا اومده تو جلد من داره میخوره؟ هی وایس آروم. عجب.
بعد کیفیت فیلم ها پایین بود اون موقع یه جورایی و اینجا بودش که ذهن مریض من اون تصاویر رو وحشتناکتر از اون چیزی که بودن بازسازی میکرد. مثلا همیشه وقت پیش رفتم مثلا فیلم رو میدیدم گفتم این چی بود، من مثلا باش حالم بد میشد، تعجب میکردم. ولی خب منطقیه دیگه برای اون سن منطقیه، ولی چه دورانی بود واقعا. گاهی اوقات دلم برای اونقدر ترسیدن تنگ میشه، اونجور ترسا و یه حال هیجان خاصی که تجربه میکردم واقعا دوران نابی بود. یه متن دیگه این در مورد روح هاست دیگه، حال ندارم بشم توضیحش بدم، ترجمهش بکنم خودتون بخونید. فکر کنم یکم ناقص آورده، نتونستم بقیه‌اش بیارم، ولی گاهی اوقات دیگه یه تایمی واسه آدم میرسه، آدم دلش برای ترسیدن تنگ میشه، دوست داره بترسه. نه مثلا چیزا، مثلا اینکه مثلا یه آثار ترسناکی رو ترجمه میکنه هیجان بهش انتقال پیدا کنه، همچین یوبس نشینه نگاه کنه و هیچ ریاکشنی نتونه نشون بده چون همه چی براش عادی شده. داره در مورد جعبه توضیح میده، خیلی قدیمی و ضخیمه و نمیتونه بازش کنه. اوکی، فکر نکنم ایرادی داشته باشه. اگه قرار بود بازشه حتما راهی بود، با شلیک اینام که باز نمیشه، نه لش کن. ولی در ادامه چیزایی که گفتم خلاصه مواظب بچه‌ها باشید. نمیدونم بچه‌تون، خواهر برادر کوچیک‌ترتون، هر کسی، بچه فامیل، بچه است. یعنی الان بچه‌ها خیلی زود به دنیای اینترنت دست پیدا میکنن و واقعا میتونه آسیب پذیرشون بکنه. ولی اگه سنتون کمه و دوست دارین چیزای ترسناک رو تجربه کنید، اول پیشنهادم اینه که این کارو نکنید. ولی در ادامه میتونم بگم فیلم‌های ترسناک مثبت 14 سال گاهی 12 سال خوبن، چون خشونت ندارن. خیلی یادم خودم تا قبل از 12 سالگی 11 سالگی از این فیلم‌ها لذت می‌بردم. هر شب چهارشنبه ساعت 23 اگه اشتباه نکنم توی یکی از شبکه‌های صدا سیما یکی از این فیلم‌های ترسناک پخش می‌شد و من با کلی استرس که خانواده‌ام نفهمه من بیدار موندم و دارم این فیلم‌ها رو نگاه می‌کنم تماشاشون می‌کردم. یه جورایی این استرس گیر دادن خانواده از فیلم برام ترسناک‌تر بود. همیشه بزرگ با رنگ قرمز بالای صفحه مثبت 14 سال رو نوشتن و چه دوران طلایی بود. مثلا سوار بی سر، یتیم خونه، نمیدونم مکعب، حشرات جهنمی که در اصل اسمش میمی که توی صدا سیما اونطوری اسمشو میذاشتن، مارای آناکوندا، نمیدونم زیاد بود. ولی از یه جایی به بعد یادمه که دیگه فهمیدم این مثبت 14 ساله که در حقیقت مثبت 14 سال نبود، منفی 14 سال بود که با قرمز نوشته بودن. الان یادم اومده چرت و پرته، چون که مثلا مردان کبتی 3 رو داشتن پخش می‌کردن، اینو زده بودم بالاش. مردان کبتی ترسناک نیست، به خاطر ونوم اینو گذاشتی. یعنی این کارا چیه دیگه؟ اصلا یه فیلمایی اصلا الکی میذاشتن و همین باعث شد دیگه زیاد برام جالب نباشه. خلاصه بعضی اوقات این محدودیت‌های سنی الکی روی فیلم‌ها بود. یادم یه فیلم بود اگه اشتباه نکنم به اسم حریم و یه فیلم ایرانی بود، خیلی سم بود. بعد هیچی لذت بخشتر از دیدن فیلم ترسناک با خانواده نیم. مثلا یه سریال سمی بود به اسم او یک فرشته بود، اصلا واو سم بود، سم کلید اسرارم که اصلا همش یه حس گناه به آدم دست میداد، با یه جور خطر کنارش، یه همچین حالتایی آدم احساس خطر میکرد هر کار میکرد. گفتن نکنه الان مثلا این گناه باشه بیان یه بلایی سرم بیاد، یعنی چی. کنار اینم یه دونه سریال بود به اسم شاید برای شما اتفاق بیفته که غالبا ترسناک نبود ولی گاهی اوقات ترسناک در میرفت، بدجور ترسناک میشد. یو اصلا چیزایی که قرار نیست ترسناک باشن ولی یو ترسناک عمل میکنن، خیلی آدمو سورپرایز میکنن و واقعا آثار جالبی میشن. ولی واقعا چه دوران کودکی سمی من داشتم، چه سمایی من توی بچگی دیدم. بیچاره اونایی که با خونه مامان بزرگه و نمیدونم دوز عروسکا بزرگ شدن دیگه، اونا اوضاعشون اصلا هیچ. اینا تازه چیزایی بود که تلویزیون پخش میکرد، حالا ماهواره و نمیدونم اینکه خودتون CD فیلم بگیریم و اصلا یه دنیای دیگه بود. چیزای وحشتناکی میتونستیم ببینیم توی اونا. واو، مثل اینکه خیلی توی خاطرات غرق شدم، واقعا متاسفم. گرچه اگه دوست دارید ببرمتون توی بودای خیلی تاریک‌تر خاطراتم حتما توی کامنت بهم بگید. عاشق اینم که وسط بخشایی که چیز خاصی نداره توی گیم پلی ها تو خاطرات و اینجور داستان‌های تاریک رو تعریف کنم. مثلا میتونم از خاطرات کارهای عجیب غریب و اشتباهی که توی زندگیم کردم، نمیدونم کارهایی که نباید میکردم در حقیقت، نمیدونم احضار و این کار چرت و پرت یا چیزای عجیب غریبی که پیدا کردم براتون بگم. شاید شیدرش براتون جالب باشه، کسی چه میدونه. ولی
این بازی هم عجیب میزنه. میدونی کلا امیلی ها مثل این که بدبختن. میدونی کلی بازی ترسناک با امیلی ها ساخته شده با محوریت شخصیت های اصلی امیلی که کلی برای عجیب غریب سرشون اومده و تنها امیلی خوشبختی که به ذهنم میرسه امیلی پولانه که توی یه فیلم عاشقانه است و اگه فیلم اونم قرار بود ترسناک باشه قرار بود کلی اتفاق ناجور براش اتفاق بیفته در حقیقت. البته کلا امیلی ها و نمیدونم امیلی 50 ساله‌ای که هزار کردم بر نخوره، ولی اونم چندان خوشبخت نبود. اگه اشتباه نکنم زنده سوزونده بودنت دیگه، درسته؟ مگه نه؟ متاسفم. برای زنده سوختنم جزو دردناکترین مرگ هاست. توی این ویدیویی که در مورد دردناکترین نوع مرگ هام بود بهش اشاره کرده بودم و اگه دوست دارید میتونید تماشاش کنید، دیگه توی دیسکریپشن هست. ولی خلاصه اگه روزی مجبور شدید برای یه بچه اسم انتخاب کنید، پیشنهاد من اینه که امیلیو بذارید کنار. شخصیت اصلیمون هم توی این بازی امیلی اسمش دیگه و واقعا اوضاع خرابه. یه سوراخ توی سرت و داری توی یه جهنم تاریک بی پایان عجیب ناشناخته، اصلا میچرخی میپلکی، اصلا اتفاق خوشایندی به نظر نمیرسه واقعا. راستی احتمالا خیلیاتون چون جزو بیننده‌های جدید ویدیوهای منید با امیلی آشنایی ندارید. اگه کنجکاوید بدونید داستانش چیه باید این ویدیوی قدیمی رو تماشا کنید و یادش بخیر. لینکشو میذارم توی دیسکریپشن. آخر ویدیو هم در قالب اند اسکرین بهتون پیشنهاد داده میشه. اینجا یه NPC هست، میتونید باهاش حرف بزنید و همون هیولای پشه همیشگی نیست. این هنوز انسانیتش کامل از دست نداده. چقدر دردناک. میگه که از همون میخواد که پورتال رو نابود کنیم و نمیخواد دیگه به اونجا برگرده. در عوضش بهمون کلید میده. معامله خوبیه. فکر کنم منظورش از پورتال همون دروازه هاست که میزدیم میترکوندیم. تموم شد؟ همین؟ یه آدرسی بده، جایی بگو بریم چیکار کنیم. پورتال هنوز کار میکنه. من میتونم انرژی تاریکش رو احساس کنم. به غرب برو، جایی که میتونیم پیداش کنیم. من الان ساعت 4 صبح دست چپ و راستمو نمیتونم تشخیص بدم. غرب رو توی این بازی کجا پیدا کنم وقیه؟ خورشید دیگه داره بغل من طلوع میکنه. احساس میکنم هوا داره واقعا داره روشن میشه. احساس میکنم بعد دیگه من مغزم واقعا دیگه کار نمیکنه. تو من میخواد غرب رو پیدا کنم. پیدا شد. امیدوارم که همین باشه دیگه. خوبه. اوکی. منطقیه. فکر نکنم کار سختی بود. الان دور کامل رو اینجا بزنم ببینم دیگه چیز دیگه نیست. بریم پیش برادر ببینیم که کلیدو به ما میده یا نه. این فکر کنم از اونایی بوده که داشته کم کم انسانیتش رو از دست میداده ولی هنوز توی حالتهای انسانیش مونده بوده و داشته به نوعی عذاب میکشیده. مثل اینکه این فرایند همچین آسونی نبوده که یارو انسانیتش رو از دست بده و این وسط خیلی اذیت میشده. این روحا نمیمیرن؟ سعیمو بکنم بهش میزنی چیز میندازه پایین وسط. نگاه کن، این قابلیت غیب شدن رو میندازه. منطقیه. یعنی چی؟ صدای چیز میده وقتی بهش میزنی، انگار یه دونه قطره آب میافته روی یه نمیدونم فلز داغ یا بخار میشه. صدای همچین چیزی میده. یعنی ارواح اینجا خیلی هاتی همون. خب بیا عبه میبردم. چی میگی؟ تو انجامش داری؟ آره چی فکر کردی؟ من همه کار رو انجام میدم. چی؟ منو چی بکش؟ چرا؟ میبینی چه بلایی سرم اومده تا دی نشده؟ منو بکش. من میخوام مثل یه انسان بمیرم. عجب داداش، تو همین انارش هم مردی یا؟ میدونی بیا دست همدیگه رو بگیریم شاید آخرش خوش بود. میگه که تا من نکشی بهت نمیدم. نمیخوای نظرت عوض کنی؟ کامان. اوکی مرد، آرزوی آرامش برات دارم. بای بای. این همه پشه اینجا کشتم ولی این یکی پشه خیلی دلمو شکوند. روحت شاد برادر، در آرامش بخوابی. گرچه مطمئن نیستم برادر بود یا خواهر ولی مهم نیته. یه گسته ها الان چسبیده بود بهمون، میخواست ما رو بمکه. اوضاع دیگه داره واقعا خراب میشه. فکر کنم دیگه واقعا آخرای بازی باشه دیگه. 4 تا قابلیت رو باز کردیم دیگه، چیزی هم نمونده باز کنیم و فکر کنم دیگه نزدیک به آخر میشیم انشالله. من خوابم میاد.
فردا 5 صبح باید پاشم برم. تموم شو. 5 صبح؟ نه 1 ساعت دیگه. نه من 2 ساعت طول میکشه کلمو بزنم زمین بخوابم. تموم شو. در نهایت به یه در رسیدیم. کاری که شروع کردی باید تموم کنیم دیگه. کارش نمیشه کرد. نه چی میگه؟ ظاهرا امیلی هم با ما موافقه. امیدوارم که هر چقدر سریعتر این داستان تموم شه، چون دوست نداره دیگه شبیه اون باشه. احساس میکنم یه ساعت دیگه اگه این بازی ادامه پیدا کنه امیلی میاد تو جلدم. یکی میشیم با هم. حالا ما یه تله رو غیر فعال کردیم و باید دنبال ورودی که به تله ختم میشه بگردیم. اگه تونستی با پیداش کنیم این خراب شده رو. کجاست؟ وایسا ببینم. 98 نفر رو من تا الان کشتم. باز حالا این وسط یکم نمیدونم چی شد، یه دست بازی فکر کنم پرتمون کرد بیرون. این ریست شد عددش. واو من دارم اینجا رکورد میشکنم. یادم رفت میشستیم تعداد کیلایی که توی کال آف دیوتی گرفته بودیم و چک میکردیم. چقدر عدد گنده‌ای بود واقعا. این که چیزی نیست. اصلا دیگه صبح شد. صبحت بخیر عزیزم. با آن که گفته بود اینجا چیه؟ پنجره است؟ برش کن. یه تیکر باید کات بزنم دیگه. دارم خاطرات مردم رو از هر آهنگ قشنگی خراب میکنم. با این صدای شخمی. 101 نفر. خیلی حال میده. این وسط کیلامو چک میکنم. خیلی حال میده. راستی این آهنگ صبحت بخیر عزیزم هم یه دونه داستانی داشت که ما خوندتش. در مورد یه زوجی بود، 2 تا معشوقه که بعد از کلی سختی و دهن سرویسی به هم رسیدن. آخر سرم همون شب اول عروسی خوابیدن، صبح پا شدن پسر دیده دختر لفت داده از زندگی. و آره این آهنگ صبحت بخیر عزیزم و اینجور داستان از اینجا اومده. خیلی بک‌گراند غم انگیزی داره واقعا. امیدوارم برای کسی اتفاق نیفته. وحشتناکه تقریبا. ولی اگه سعی کنیم خودمون رو به جای شخصیت این بازی یعنی امیلی بذاریم خیلی اوضاع خرابه. همینطور الکی پا شده یکی زده تو کلت، بعد توی همچین جای تاریکی. باز خوبه حالا یه چند نفر اومدن مثلا یه توضیحاتی بهش دادن. اگه بدون توضیحات اینجا میموند خیلی اصلا عجیب میشد. میدونی خودتون رو بذارید جاش. مثلا یه جای تاریک عجیب غریب با کلی نمیدونم اصلا اتفاقات عجیب غریب گم شدی انگار. اصلا آدم توی یه جای عادی توی همین دنیای واقعی گم میشه، یه از هیچ جای آشنایی نمیبینه، کپ میکنه تقریبا. یکم استرس بهش دست میده. بعد فکر کنم مثلا یه همچین جایی پاشی و واقعا ناجوره. باز اینجا یکم مثلا اوکیه، فقط میگیم تاریکه خیلی. مثلا حالا اگه جسدایی که اون میلا از توشون رد شده در فاکتور بگیرم، البته یه جای مدیومیه ولی باز برای خیلی میتونه ترسناک باشه. مخصوصا که من احساس میکنم این شخصیت هستیمون یه دونه بچه هست و واقعا میتونه براش ناجور باشه. عجب اصلا ترسناک در میاد. ولی با این حال ما شخصیتمون بسیار شجاع و خفنه که میتونه تا اینجا پیش بیاد به عنوان یه دختر بچه و دمش هم گرم. خیلی باش حال کردم. نایس. ولی امیدوارم که آخر داستان خوش باشه. هی این یارو، امیدوارم خوش خبر باشی. خب چی میگه؟ سلامی دوباره. بابا صبحت بخیر عزیزم. سلام چیه؟ خیلی خوشحال میبینم. چیکارا؟ چه خبرها؟ چی؟ اسمت پرایموسه؟ ایول بارکلا. نگهبان اینجا هستی. دمت هم گرم. چی شد الان؟ ایول بیا دست به دست هم دیگه از این خراب شده بریم بیرون. جون فقط الان من نندازه یه مرحله دیگه. من واقعا دیگه حوصله ندارم. نبری برای پیش باس فایت اینا ها. من خستم. من دیگه نای ادامه دادن ندارم. وایسا ببینم اگه این اون دنیاست، این نگهبانشه. نگهبان اون دنیا کی میشد؟ اسرائیل؟ نکنه اسرائیل باشه این؟ نه بگاه رفتیم. نه شت. یه تایمی بعد گذشته دیگه یکم دارم وارد یه بعد دیگه از شخصیتم میشم دیگه. اگه حرفای رکیک میزنم متاسفم. کنترلش داره از دستم خارج میشه. احساس میکنم این پارتایی که میاره توش گفتهاش هست یکم از نوشته زده بیرون و توش نیورده. چه عجب بابا. این هم آدم ما باش حرف زده. این امیلیه هیچی به یارو نگفته بود، الان داره یه چیزی به طرفم میگه. نایس. وایسا ببینم چی شد. آخرین کاتسین.
من ارور 404 دادم، هم ساعت 4 صبح، من دیگه مغزم کار نمیکنه، هم پایان بندی این بسیار پیچیده بود و چیزایی که توضیح داد اصلا چیز خاصی که من میخواستم و توضیح نداد. این یارو الان کله کجله اومد به ما گفتش که من میخوام تو رو جانشین خودم بکنم، اینجا یه جور چند جهانی رو باید محافظت کنی و فلان چیزا. بای بای. میگه کی منو کشته؟ میگه فکر کنم خودت میدونی چرا کشتنه. من کجا بدونم؟ باید آرامشم رو حفظ کنم. شاید از اون بازی هست که چند تا داستان داره که یکی از منظورم چند تا پایان داستانی داره که یکی از اون پایانا بعد اون یکی خوبه. بذار یه بار دیگه من این مرحله رو برم ببینم که تغییر ایجاد میشه یا نه. خب یه بار دیگه به پرایموس رسیدی، بذار ببینم چی میگه. چند وقت اینجا مهم نیست، نمیتونی امیدی به اندازه‌گیری اون داشته باشی. همون چیزایی که اون موقع وسط گفتی که مطمئنم میخوای اکنون بگذرم. بنابراین خوشحالم که شما اینجا هستید، جایگزین من. حالا مطمئنم که تو به اینجا بابا من به اینجا تعلق ندارم. بذار من گم شم برم خونم، کپه مرگمو بزنم همونجا، رویاهامو ببینم، نهایت وسط جنگل پاشم به زندگی ادامه بدم. چرا یکی بعد بیاد با پوکونه تو کله من بیام تو این خراب شده نگهبان این خراب شده باشم؟ تو اینجا چه غلطی میکنی که من اینجا باشم؟ گم شو بابا، همینجا خودکشی کنم دیگه بر نمیگردم. بای بای. سلامی دوباره عزیزان دل. من الان بعد ادیت این ویدیو و کمی استراحت اینجا و با حوصله تمام نشستم داستان رو نگاه کردم و درک کردم که چیه. یه جورایی اون موقع خستگی مغزم اصلا کار نمیکرد و نمیدونستم داستان چه قراره، آخرش چی شد، اصلا نتونستم درک کنم. با اینکه یکم پایانش پیچیده بود نفهمیدم موضوع از چیه، یکم عصبی شدم. ولی اینجا خیلی با حوصله نشستم، همه چی بررسی کردم و به یه سری نتایج و برداشت‌های بسیار تاریکی دست پیدا کردم که میخوام اینجا باهاتون به اشتراک بذارم که شما هم اذیت نشید از اینکه داستانش خیلی محو داره تموم میشه. به هر حال خیلی خلاصه داستان اینطوری بوده که یه دختر به نام امیلی مدتی بود که مشکل خواب داشته. یه سری رویا میدیده و در ادامه دیر وقت به خاطر کابوس‌هایی که دیده بوده از خواب میپریده وسط شب، نصف شب، و کم کم احساس میکنه که دنیای خواب و بیداریش در حال ترکیب شدنن. توی این خواب‌ها معمولاً یه غریبه رو هم ملاقات میکرده که همون پرایموس بوده. یکی از این شب‌ها که داشته خواب میدیده یهو از خواب میپره و میبینه که وسط یه جنگله و یکی پیاده میشه و تو سرش شلیک میکنه. امیلی توی یه مکان تاریک و عجیب بیدار میشه در حالی که یه سوراخ توی سرشه. در نتیجه اون مرده و روحش هم اومده به اون دنیا، یا همون خلأ بی پایان. توی بازی به این موضوع اشاره شد که این مکان اسم‌های زیادی داره، پس امکان داره که همون اون دنیای خودمون باشه. خلاصه امیلی شروع به حرکت میکنه. اون اتفاقاتی که دیدید میفته و در نهایت دوباره پرایموس رو ملاقات میکنه. پرایموس خودش رو معرفی میکنه به عنوان نگهبان این مکان. اینجا اگه ما خلأ بی پایان رو اون دنیا در نظر بگیریم، پرایموس به عنوان نگهبان میتونه 3 کس باشه. خدا که یکم دور از ذهنه، ابلیس چون اونجا واقعا یه پا جهنمه، و در نهایت فرشته مرگ یا همون عزرائیل چون با مرگ سر و کار داره و شایدم هیچ کدوم از اینها نیست و یه فرد جدیده. به هر حال در ادامه توضیحاتی میده در مورد فانی بودن مواد اطراف ما و همینطور چند جهانی، و توضیح میده خطری در حال تهدید ماست که قصد داره واقعیت رو اونطور که ما میشناسیم از بین ببره و وظیفه ما نگهبانا اینه که از این اتفاق جلوگیری کنیم. همچنین یه توضیحاتی در مورد افرادی که اینجا گیر کردن هم میده، اینکه اینجا موندنشون انتخاب خودشونه و انتخابهاشون باعث میشه که به چی تبدیل شن. به نوعی داستان هیولاهای بازی رو داره شرح میده. در ادامه به این موضوع اشاره میکنه که مدت زیادیه که اینجاست، در حدی که قادر به اندازه‌گیری نیست و دیگه واقعا میخواد کنار بکشه. و بعد از تمام اتفاقاتی که برامون افتاده مطمئنه که به اینجا تعلق داریم و میتونیم جایگزینش شیم و از این که اینجا هستیم خیلی خوشحاله. در ادامه امیلی که در طی کل بازی ما با هر کسی داشتیم صحبت میکردیم این هیچ حرفی نمیزد و فقط طرف مقابل داشت حرف میزد، زبون باز میکنه و میگه حرفات جالبه، اما من اینجا چی کار میکنم و چطور به اینجا رسیدم و کی منو کشته. اینجا یهو ما وارد مکانی میشیم که چند جهانی درونش قابل مشاهده است و پرایموس توی کاتسین آخر بازی در جواب ما میگه فکر کنم جواب این سوال رو میدونی.
یعنی میدونید که چرا اینجایی و کی کشتتت. در ادامه میگه مدت هاست که در حال انجام این کاره، اما هیچ کس به جز ما نتونسته از این مراحل عبور کنه و باقی بمونه. و بعد هشدار میده که اگه این مکان از بین بره همه چیز برای همیشه از بین میره و برای همین باید به هر قیمتی ازش محافظت شه. بعد میگه الان میدونم که میتونی از پسش بر بیای و در آخر میگه متاسفم، خداحافظ، و ما رو تنها میذاره. اینجا با این پایان عجیب ما با خودمون میگیم که چی شد؟ چون یه جوری حرف زد که انگار ما خودمون باید جواب سوالاتمون رو بدونیم یا اینکه از قبل به ما پاسخ داده شده و به نوعی ما رو با یک پایان خیلی محو و تاریک تنها میذاره و بازی به پایان میرسه. و اینجا میفهمیم که حتی پایان بازی هم به اندازه داستان و گیم پلی بازی بسیار تاریکه. اما اینجا من کلی برداشت وحشتناک از پایان این بازی داشتم که یکیشون اینه. اگه یادتون باشه پرایموس گفتش که این مکان باید به هر قیمتی حفظ شه، به هر قیمتی. این خیلی مهمه. در آخر هم گفتش که متاسفه. چرا؟ با توجه به این گفته ها فکر کنم واقعا خودمون بتونیم درک کنیم که چرا اینجاییم و کی ما رو کشته. برداشت من اینه که پرایموس متوجه استعداد ما یا مناسب بودن ما شده بوده و به همین دلیل باعث مرگ ما میشه تا یه جانشین برای خودش پیدا کنه یا نگهبان جدید که جلوگیری کنه از نابود شدن واقعیت. و این کار یعنی حفظ اون مکان به هر قیمتی، حتی قتل یه دختر بچه. و به همین دلیل هم در آخر گفت متاسفه، چون اون این کارا رو با ما کرده. البته کلی تئوری و برداشت دیگه هم هست با توجه به چیزایی که NPC ها در طی بازی به ما گفتن، مثل اون یارو که میگفت پرایموس یه دروغگوه. اما اینجا یه برداشت خیلی تاریک‌تر هم به ذهن من رسید که این برداشت در صورتی معمولا به ذهنتون میرسه که یک سری پرونده تاریک عجیب غریب جنایی رو بررسی کرده باشید و بفهمید که دنیا چقدر میتونه تاریک باشه و انسان‌ها چقدر وحشتناکن. این برداشت تاریک‌تر اینه که مرگ امیلی ربطی به پرایموس نداشته و فقط زمان مرگش فرا رسیده بوده. اما این یه مرگ طبیعی نبود، بلکه یه قتل بود. چرا یه نفر باید یه بچه رو بکشه؟ اینجا داستان میتونه خیلی تاریک بشه با توجه به دلایلی که در دنیای واقعی دختر بچه ها رو به قتل میرسونن. میتونم این داستان تاریک رو تعریف کنم. امیلی هیچی از خانوادش نگفت، پس یا خانواده بدی داشته یا نداشته. در این صورت اصلا نیازی نداشته که ازشون یاد کنه و دلتنگشون شه و در موردشون چیزی بگه. یا ممکنه روبوده شده باشه و مورد آزار و اذیت قرار گرفته بوده و ترکیب شدن رویاهاش با واقعیت به خاطر داروهای بیهوشی بوده. و در یکی از این روزها که اون افرادی که این رو بوده بودن اونو توی یکی از اتاقهای خونه متروکه تقریبا حبسش کرده بودن، جایی که خلوته و به نظر نمیرسید توی یه جای شلوغ باشه. طی کاتسین هایی که ما از اون خونه دیدیم اون سعی میکنه که فرار کنه، اما تأثیرات داروی بیهوشی باعث گیج شدنش میشه، به نوعی که یهو وسط راه فرار توی یه جاده‌ای که وسط جنگل بوده از هوش میره. اما وقتی که به هوش میاد کسی برای کمک نیومده بود و فقط آدم رباها از راه رسیده بودن و اون رو به قتل میرسونن. گرچه توانایی این رو دارم که داستان رو از اینی که هست خیلی تاریک تر کنم، مثلا با توضیح این که احتمالاً چه بلایی سر جسدش آوردن، ولی خب بهتر این کارو نکنم. اما تاریک بود نه؟ بهتون گفته بودم اول بازی که قراره سراغ یه بازی فوق‌العاده تاریک بریم و بخش تاریک این بازی واقعا میتونه پایانش باشه. اما جالبه بدونید که حتی موقع ادیت کردن ویدیو گیم پلی این بازی هم لحظات تاریکی برام رقم زده شد، چرا که از نمای دور میشد چهره هایی رو کشف کرد توی فضای این بازی که برام جالب بود و منو یاد بازی هایی که میتونه توی دل دارک وب پیدا کنید مینداخت. اما جالبه بدونید که احتمالاً هیچ کس جز من و شما و کسی که این بازی رو ساخته پایان این بازی رو ندیده و این تنها ویدیو در سطح اینترنته که گیم پلی کامل این بازی و توضیح داستانش رو به همراه داره. جالبه نه؟ این خنده از روی درده. دنیا جای تاریکی شده
مواظب خودتون باشید، اگر نه تعداد امیلی ها میتونه روز به روز بیشتر بشه. وحشتناکه. به هر حال امیدوارم که این ویدیو براتون جالب بوده باشه. اگه دوست دارید ویدیوهای مشابهی شبیه این ویدیو رو ببینید، کافیه که ازش حمایت کنید و اگه جزوی از کانال اسماران نیستید ساب کنید. در هر حال امیدوارم که توی ویدیوهای بعدی ببینمتون و تا اون موقع حالتون اوکی باشه. شبتون اکلیلی.